و حال موضوعی که روی آن بحث می داشته باشیم در رابطه به واکنش تند صالح و خوشبینی عبدالله در برابر نامه وزیر خارجه آمریکا. در این مورد بیشتر صحبت می داشته باشیم با آقای محمد اسحاق اتمر، استاد دانشگاه از آلمان. آقای اتمر سلام، وقتتان بخیر، بسیار زیاد خوش آمدید به برنامه. آقای اتمر، واکنش تند صالح و خوشبینی آقای عبدالله در برابر نامه وزیر خارجه آمریکا بیانگر چیست؟ تشکر. سلام خدمت شما و خدمت تمام بیننده. علیکم سلام. یقینا این مربوط میشه به دو برداشت مختلف که آقای صالح از او یک نوع برداشت داشتن و آقای دکتر سید عبدالله از او دیگر نوع برداشت داشتن. لحن این نامه را اگر شما مطالعه کنین، لحنش بسیار درشت نیست و باور به در مناسبات بین الملل و در روابط بین کشورها معمولا از این استفاده میشه، ولی این به این معنا نیست که تعبیری که بعضی از سیاسیون ماضی دارند که لحن بسیار درشت است. در زبانهای دیپلماتیک اکثرا مسائل صریح و واضح و روشن به طرف مقابل فرستاده میشه و در اینجا که شما ببینین از شروع لحن بسیار خوب است، صرف در قسمت آخر و او را زمانی که بر رئیس جمهور سفارش میده طوری توضیح میکنه که گپای مرا شما مثبت فکر بکنین، یعنی تمام سفارش‌هایش دوستانه است. بر صورت اگر باز با روابط بین کشورها ببینیم، یعنی در دیپلماسی امروز دنیا ما فکر میکنم ای از به اصطلاح از نظر انگلیسی روت میگه، یعنی گستاخانه است، یعنی ای بسیار مکتوب یا نامه دلخواه است. ای از نظر عرف دیپلماتیک یک ذره از چارچوب دیپلماسی برآمدگی است. از خاطر است که برداشت درست. یعنی آقای اتمر، نکاتی که آقای صالح به او اشاره کردن از کدام زاویه میبینند؟ این نکات چقدر حیاتی و مهم است به خصوص برای افغانستان؟ ببینین، یک چیز واضح است، این تشویش کل مردم دارن، به شمول من، به شمول شما، به شمول تمام مردم افغانستان. شما هیچگاه ضرور نیست که افغانستان در یک معامله پنهانی با یک گروه دیگه به شکل بره که هیچ چیز در روشن و واضح نباشه و این حق هر افغان داره که در مورد از او انگشت انتقاد خود بگذاره و توضیح بخواه. من فکر میکنم اینجا آقای صالح تا اندازه از تشویش خود و از تشویش مردم افغانستان صحبت میکنه و ضمن یک چیزی را که باز ما در سخنها از اونا دیدم اویست که شما اگر در نامه متوجه باشین، اونجا گفته شده که برای رئیس جمهور که شما با آقای سیاف، با آقای کرزی و همچنین با آقای دکتر سید عبدالله مشوره بکنین. اینجا آقای صالح این را قومی ساختی مثلا. و خیلی آرزو داشتم که رهبرای سیاسی ما از قوم برآیند، منافع ملی را محترم و ارجحیت بدن. اگر گفتار از اونا طوری بود که باز این مسئله را به قوم بردن و این مایه نگرانی یک تعداد روشنفکر و یک تعداد مردم فهمیده است. و باور من تشویش آقای صالح درست است و این را ما درک میکنیم. هر افغان امی تشویش هم داره و امی حق هم بر خود میده که این را سوال بکنه، ولی رفتن به مسائل قومی و باز دید سیاسی را زاویه قومی دیدن یک نوع
انسان مایوس می‌سازه به که تا هنوز هم رهبران سیاسی ما به قضایای کشور از در و یا از دید قومی می‌نگرند که مایوس کننده است. درست. آقای اتمر، در مورد اظهارات رئیس شورای عالی مصالحه ملی نظرتان چیست؟ در مورد حرفایی که آقای عبدالله دیروز در نشستی که داشتند؟ خب اینا اونمو مسئله را تشریح کردن، اما برداشتی که تقریبا ما می برداشت دارم اون مسئله مثبت بینی است. شما به این سفارشات به نظر مثبت ببینید، یعنی این از نظر دیپلماسی یک برخورد مسلکی است. ما از احساسات هم نباید زیاد کار بگیریم و قضایا و مسائل از نظر منطق و از نظر علمی و از نظر دیپلماتیک مطالعه بکنیم. حرفی که دکتر صاحب عبدالله گفتن یا دیگر بزرگواران گفتن، اینجا موضوعی نیست که ما هر چیزی را که امریکایا بخوان او را قبول میکنیم و یا گویا اینا زیاد کسا هستند که بله میگن برای پیشنهادات امریکا، بلکه اگر شما نامه را ببینید در اون نامه یعنی آقای اتمر فکر نمیکنین که نرمش حرفای آقای عبدالله نشان دهنده چراغ سبز به طالبان و ایالات متحده آمریکا باشه؟ خب ببینید در دیپلماسی شما یک موضوع بسیار وسیع باید داشته باشین، یک دید وسیع داشته باشین، به اصطلاح تنگ نظر نروماندت نباشین. این کسایی که تنگ نظر هستن اینا در دیپلماسی برد ندارن. شما ابی طالبا را ببینید، وقتی که طالبا در 1.5 سال امریکایا با طالبا به توافق رسیدن، یقینا طالبا کسایی بودن که حتی حضور فیزیکی نمیافتن. تمام عکس العمل از اینا از دریچه قدرت و دریچه خشونت بود، ولی امروز اینا در میز مذاکره حاضر هستند و شورای منطقه سفر میکنن و حاضر هستند با طرف مقابل بشینن و بحث بکنن. در حقیقت اینا تانستن از نظر دیپلماسی امی ستیج برای خود حاصل کنن و به نظر من اینطور است که زبان سیاسی زبان نرم است، زبان سیاسی زبان بحث است، زبان سیاسی زبان منطق است و این مروج است در تمام دنیا. اگر شما عکس العمل نشان میتین، عکس العمل بسیار باید خشن و خشونت آمیز. یعنی آقای اتمر، چرا آقای عبدالله زیر یک چتر در یک مجلس سخنان معاون اول رئیس جمهور تلویحاً نقد کرد؟ خب نظر خودشان است، میشه که از خودشان پرسان بکنین یا از سخنگویشان پرسان بکنین، ولی چیزی که من براتون گفتم برداشت ما بود که از نظر خود گفته میگم. درست. آقای اتمر، به نظرتان چرا همیشه در مسائل ملی نظر واحد با وجود نمیه؟ مثلا چنین مجلس ها نظریاتشان متفاوت می باشه. مثلا دیروز نظر به حرفایی که آقای صالح داشتن، آقای عبدالله، یعنی در چنین مراسم ملی البته یک نظر نیستن، نظرهای متفاوت وجود می داشته باشه. خب شما میبینید که دولت افغانستان متشکل از گروه‌های مختلف، نظریات مختلف و سیاسیون مختلف است و این تبلور شما در چنین مجالس دیده میتونین و این یک امر طبیعی است. من فکر میکنم که اختلاف نظر شما میبینین در همه جای موجود است و من فکر میکنم خب این اگر در مسائل ملی ببینیم، در مسائل ملی کوشش باید باشه که اما اتحاد نظر یا توافق نظر موجود باشه. چنانچه در خود مکتوب وزارت خارجه امریکا و میگه افغانا به می تشویق شدن که شما بشینین در بینتان وحدت نظر
بیارین تفاهم بکنین. ولی که ما هنوزم نتونستیم به حیثیت تیم کار بکنیم، دیگه مشکل داخلی سیاسیون و رهبرای سیاسی افغانستان است. یعنی فکر میکنین که در داخل حکومت هم دو دستگی به وجود آمده؟ این دو دستگی ده که بعد چند دستگی ایران میتونم بگم و این چند دستگی از حالی نیست. ای از شروع دور اول آقای اشرف غنی و همچنین در دور دوم. در دور اول هم شما دیدین اما 5 سال که دکتر عبدالله کدی دکتر اشرف غنی اینا کار کردن، اینا یک هفته هم به اصطلاح متحدانه کار نکنن، همیشه در تقابل بودن، همیشه نظریات از اینا یکی بر علیه دیگه بود، همیشه انحصار قدرت میکردن، محدودیت های وضع میکردن و همچنین در دور دوم هم همینطور است. و شما حتی اشتراک از اینا را به اصطلاح با میانجیگری امریکا دیدین که یک دفعه آقای خلیلزاد و جان تیری و اینی بردوم آمدن و دفعه دیگه هم به می شکل که تفاهم از طرف هم همینجاست، موضوع هم همینجا. چرا تا حال آنچنان شما یادآوری کردین دو دستگی نی بلکه چند دستگی وجود دارد؟ چرا اینا تا حال نتانستن یک اجماع ملی را در کشور بخصوص در قسمت پروسه صلح به وجود بیارن؟ نظریاتشان بیشتر متفاوت بوده. دلیلش ضعفش بیشتر در چی بوده؟ ما نتونستیم که از دوره آقای کرزی تا به امروزه از فرصت‌هایی که داشتیم درست استفاده کنیم. و زمانی که امروز شما ببینید که افغانستان با وجود ابو فرصت‌هایی که داشت در چی وضع قرار داره، بسیار مایوس و متاثر میشن. ما او گپ آقای کرزی به یادم که سیاسیون در یک کنفرانس نشسته بودن و آقای کرزی گفت که رشوت بخورین ولی دمی وطن مصرف کنین، باز کلگی خنده کردن و چک چک کردن برای آقای کرزی. و امروز شما اونمو قیمت میپردازین. مردم افغانستان اونمو قیمت بیکفایتی و ناکارگی نظام میپردازن. 20 سال افغانستان در گرو چنین سیاسیون بوده و امروز برطور بگم به صراحت اگر باز امریکا نسخه آینده افغانستان از امی سیاسیون رقم بزنه، باز به یک دوره دیگه، امی تو یک دوره خبیثه مردم افغانستان خواهد رفت که سالهای سال ای در بر خواهد گرفت. اگر ما در شروع میتونستیم که ابو گفتمان ایجاد بکنیم در طی 20 سال، ابو یک حکومتداری خوب قائم بسازیم، وطن و دستگاه دولت از افراد فاسد مافیایی زورمند پاک میکردیم، امروز حال ما چنین نمی بود. حالی هم با فکر میکنم که افغانا دیگه او فرصت از دست دادن و در اون وقت هم مردم میگفت که همیشه این پول و این امکانات نخواهد بود، ولی گوش شنوای نبود که حرفا را بشنوه. یعنی آقای اتمر، عامل عمده نامه وزیر خارجه آمریکا هست یا از گذشته ها این اتفاق نظر وجود داشته بین سیاسیون و حکومت افغانستان و اینکه اجماعی که باید در داخل کشور وجود داشته باشه وجود نداره و بر یک نظریه نیستن؟ ببینین در مسائل سیاسی این نامه هیچ چیز نیست. اول درست. با از سخنگویای ریاست جمهوری و اینا یکی سخنگوی از بازمعاون دست راست، از بازمعاون دست چپ است و خود هر ریاست جمهوری در 3 روز هیچ چیز نشنیدیم. ای از نظر دیپلماسی ناکامی از ایناست. اینا باید جواب مکتوب به وزارت خارجه امریکا بدادن و این را از طریق رسانه ها پخش میکردن که فضای ابهام از ذهن مردم از بین میرفت. تنها به گپ‌های معاون رئیس جمهور اکتفا کردن که بعضی ها او را نظر شخصیش میدانند،
کافی نیست. دولت افغانستان از نظر دیپلماسی مکلفیت داره که جواب چنین نامه را بده به امریکا، یا این را قبول بکنه و یا این را تشریح و توضیح بکنه و از این توضیح بخواه که هدف شما از استفاده چنین جملات چی بود. ما بسیار امثال از این را داریم. شما ببینید وقتی که بوش برای مشرف گفت که یا پاکستان همکاری بکنه یا با پاکستان به حصر حجر میبریم، این بسیار لحن تند بود از این نامه کرده. اما پاکستانیا با مو دیپلماسی تانست که امروز روابط پاکستان و امریکا را استراتژیک بسازه و روابط ما که استراتژیک بود با امریکا او را ما بردیم در گرو چند تا به اصطلاح گروپ های افراطی که امروز بخواهند که سرنوشت 35 میلیون آقای اتمر، این نامه نمیتواند سبب اجماع و اتفاق نظر بهتر بین سیاسیون و مردم افغانستان شود؟ ما عرض اول به بود که این نامه چیزی نیست. اگر این نامه چیزی می بود خب باید امریکا در پالی ازی اقدام اولیم می گرفت، ولی امو برخورد غیر مسلکی امو مسئولین امور ایره هم مخشوش ساخت، هم در ذهنیت مردم ایره به اشکال مختلف انعکاس داد که مردم امروز در ورخطایی روانی قرار گرفتن و هر کس که شما ببینین او میگه که نه شما نامه وزیر خارجه را دیدن. یعنی هدف میست که در همین مواقع دولت موضع خود باید واضح بسازه. در روز اول باید این از نظر یعنی آقای اتمر فکر میکنین که نکات مثبت هم در این نامه آمریکا وجود داشته باشه که باید از آن استفاده کرد؟ من فکر میکنم اونا وقایع را گفتن، یعنی واقعیت ها را گفتن. این چیزیست که شما اگر ببینین در اینجا من چیزی را نمیبینم. گفته که افغانا خود آماده بسازن برای از که اولی که کمک های ما تاخیره نیست، دویی که ما شاید بریم از این کشور، سی که شما بشینین در بین خود سرینی سرطرح پیشنهادی ما فکر بکنین. آلیدهی کجا از این گپ خراب است من نمیفهم. و در آخر هم گفته که گپایی که ما براتون گفته میره مثبت بگیرین. و این خود ما فکر میکنم کدام چیز یک ذره لحن نامه درشت است و زشت است و گستاخانه است و این کرکتر امریکایی است. امی خارجی ها را که شما بینین انگلیس ها امریکایی ها روت هستند، بسیار گستاخ هستند، بسیار اینا ادب ندارن و اونمونطور هر کس فکر میکنن که غلام و برده و مزدور از این است. از خاطر است که با فکر میکنم در این قسمت باید دولت افغانستان جواب بر از اینا بده و برشان بگوید که روابط افغانستان با امریکا روابط دوستانه و استراتژیک است. ما مزدور شما نیستیم، نوکر شما نیستیم و افغانایی که قربانی میتن برای از بین بردن تروریسم است و این قربانی را 20 سال افغانستان داده، مردم افغانستان داده. دنیا، امریکا، انگلیس، اروپا باید از افغانستان سپاسگزار باشند که اینا تروریسم در اینجا مهار کردن و نگذاشتن که در کانگرس امریکا، در کانگرس انگلستان، در بازارهای اروپا، در جاهایی که شما زندگی میکنید به اونجا برسه. ما فکر میکنیم این مکلفیت و مسئولیت کشورهای دنیاست که افغانستان را کمک بکنن در جلوگیری و در مقابله با تروریسم. درست. آقای اتمر، منتقدین حکومت میگن که چرا 20 سال قبل در مقابل آمریکا این گونه مخالفت ها، موقف گیری ها صورت نمی گرفت که حال در قسمت این نامه صورت گرفته؟ ببینید بسیار ساده است. 20 سال پیش شما به اخبارها مراجعه کنید، به رفرنس ها، به ویدیوها، به دنیای مجازی، هر کدام از اینا را پول داده امریکا. حتی مردمش را نمیگیرم و از همین سیاسیونی که امروز اینا در سیاست های
امروز افغانستان شامل هستند. وقتی امریکا بکس دلار در سر بیز ازی کود کرد، میگن که اندازه پول از قد ازی که بلند بود و این خنده میکرد. شما هیچ کدام از اینا را بی پول امریکایی، اینا بر رضای خدا که دی امریکا کمک نکردن. هر کدام از اینا از امریکایی ها رشوت گرفتن، هر کدام از اینا زمینه دستبرد و چپاول بر از اینا مساعد شد که تا اینا در حکومت 20 ساله گذشته شما میبینن. امروز میبینن سرمایه‌دار داخل کشور کی است؟ ما خو از زمانی که یاد بست و کسایی که بشنون، بزرگترین سرمایه‌داری که من بشناختم اینمی قاری آباد نوایی بود که یک فروشگاه بزرگ افغان داشت و دیگه اینمی نجیب گلزار و اینمی مردم بودی، پس آنهای مردم پیدا شد. ولی امروز هر کدام از سیاستمدارا را میبینن که هم از نظر قدرت نظامی اینا یک پاور هستند و هم از نظر سرمایه. حتی رهبرای جهادی را شما ببینید کل از اینا پول جمع کردن. ثروت‌های که هر کدام از اینا دارن، همین احزاب جهادی سیاسی که امروز در داخل هستند، ثروت‌ها از اینا را ببینید، رهبرای سیاسی را، ثروت‌ها از اینا را در خارج ببینید، در داخل ببینید. امروز واقعا که در افغانستان سیاست از لوله تفنگ میبره. اینمی کسا هستند که اینا هم زور دارن، هم پول دارن، هم در نظام شامل هستند و هم حرف آخر میزنن. از این خاطر است که من میگم تا زبانی که از این شبکه افغانا خود خلاص نکنن، اگر 50 سال دیگه و امریکا و جامعه جهانی در افغانستان باشه، اینا صاحب یک نظام شفاف و در اخیر میشه نظرتان داشته باشم چرا باید خود ما نمایش اختلاف ها را به راه بیاندازیم همیشه؟ خب منافع شخصی است. شما ببینید هر گروه مثل یک ضرب المثل است که میگه هر کس برای مطلب خود دلبری کند. هر کدام که شما ببینید اینا آجندای مختلف دارند. آقای حکمتیار به پاکستان رفت، پس که آمد شما را دیدن که به کدام سیاسی، به کدام پالیسی داره حرکت میکنه. آقای رحمانی که به پاکستان رفتن، آقای مسعود به پاکستان رفتن، آقای دکتر سید عبدالله رفتن و شما در یک مقطع یک ماه یا 2 ماه ببینید که پاکستان قدر مهربان شد که 40 سال برای تخریب افغانستان کمر خود بسته کرد. بازدته یک ماه تال است که تمام سیاسیون خاص بر رضای خدا با پاکستان دعوت بکنه که دی وزیر خارجه بشانه، که دی صدراعظم بشانه، که دی لوی درستیز و که دی رئیس آیسای بشانه. این کلش گپا است که شما تبلورش امروز میبینین و این متاسفانه که این ادامه خواهد داشت. درست، تشکر، سلامت باشین. سپاس از حضورتان در برنامه آقای اتمر، ممنونتان.